خداوند برای اینکه چرخش زمین و حرکت زمین رو کنترل بکنه کوه انداخت در زمین و خداوند می‌فرمایند والجبال اوتادا، ما زمین رو کنترل کردیم با لنگری به اسم کوه که لایه‌های درونی زمین و قارات رو از درون به هم وصل میکنه. والجبال اوتادا، اوتاد جمع وتده و وتد به میخی گفته میشه که عرب یا صحرانشینا خیمه‌شون رو محکم میکردن، میخ میکردن، میکوبیدن، به اون میگن وتد. و اینجا خداوند تشبیه کرده کوه به وتد، به میخی که زمین رو کنترل میکنه. سبحان الله، چه قدرتی است تو این کوه، همین اندازه که روی زمینه چند برابر زیر زمینه، ریشه دوانده تو لایه های زمین، زمین رو داره کنترل میکنه. خب خداوند مخلوق قوی تر از کوه هم داره. چیه؟ آهن. ما سوری در قرآن داریم به اسم سوره الحدید. بعضی از عزیزان فکر میکنن همه سوره های قرآن نمازه، نماز و روزه و زکات و حج و شنیده بودید سوره الحدید، سوره آهن؟ خداوند درباره آهن چی میگه؟ میگه انزلنا الحدید فیه بأس شدید. سبحان الله، یعنی خداوند آهن رو از بالا انداخته، میگه انزلنا، ما آهن رو نازل کردیم، فرو فرستادیم. و انزلنا الحدید فیه بأس شدید، درش بأس هست، قدرت هست، قدرت خیلی شدید هست. این پیکرها و با قدرت برق وقتی با هم میشه و این پتکا و وقتی میزنی به صخره، صخره متلاشی میشه. برید دنبال خواص آهن بگردید. پس کوه قوی است، زمین رو مهار کرد، کنترل کرد، آرام کرد. آهن قوی است، صخره ها رو متلاشی میکنه. از آهن هم مخلوق قوی تر خدا داره، آتش. آتش آهن رو ذوب میکنه مثل این آب. سبحان، روان. همین آهن سخت روان میشه مثل آب، موم میشه تو دست آهنگر، میچرخوندش به هر شکلی که دلش بخواد. سبحان الله. بریم بالاتر، از آتش هم قوی تر داره خداوند مخلوقی، آب. این حالا اینجا ظرافتش پیدا نیست، اگه شیشه ای بود خیلی ظریف بود. این آب. به نظر شما من یه انگشتم بزنم تو این دیوار، خب ما گفتیم که صخره بعدش آهن، ما میگیم که کوه قوی تر از زمینه و آهن قوی تر از کوهه. بعد میگیم آتش قوی تر از آهنه، بعد میگیم آب قوی تر از آتشه. یعنی آب چند مرحله قوی تره. ولی اگر من انگشتم بزنم تو این آب خیلی لذتم میبره، شادم میشه، نوازشم میشه، انگشتم هم سر جاشه. ولی الان بزنم تو این دیوار له میشه، خونالود میشه. یا این مشت بزنم تو یک ظرف سطل آب، چه راحت فرو میره و چقدر روح و روان من تلطیف میکنه. ولی این مشت رو بزنم به یه دیواری، حالا به یه آجوری، به یه بلوکی، اینا همش یا خرد میشه یا خونالود میشه. سبحان الله. این از منظر ما فکر میکنیم آب یه چیز ظریفیه، ولی چه؟ آهن یه چیز خیلی خشنیه، اون قوی تره. اینطوری نیست. شما رفتید تو کوه، دیدید از دل کوه، از اون بالا یه سوراخی شده، تپ تپ یا چک چک، آب میچکه رو صخره پایینی، اونو سوراخ میکنه.
دوباره خداوند در قرآن مثال زده و این من الحجارة دنبالش چیه؟ لما یتفجر منها الانهار. سبحان الله. میگه بعضی صخره‌های سخت و سنگ‌های سخت شکفته شده، از درون اون صخره انهار جاری است، چشمه ها جاری است. چه قدرتی داره آب. خب پس از آتش قویتر آبه، میریزن رو آتش، سبحان الله، آتش رو خاموش میکنه. بریم بالاتر. از آب قویتر چیه؟ چه مخلوقی است؟ باد. سبحان الله. همین بادی که موهای ما رو نوازش میکنه، این نسیم خنکی که میاد از روی دریا ما رو حال و هوای دیگه میده. یه وقتایی تبدیل به طوفان و سونامی میشه. این دریا میگن 3 تا نعمت درش هست. 3 چیز در دریا هست، ما کنار دریا هستیم. یکی هیبت خداوندی سبحان الله. دو تا موج در قرآن مطرح شده. یکی موج درونی که دریا رو پاک میکنه، یکی موج بیرونی است که وقتی تلاطم درونی ایجاد میشه اینا میاد رو سطح آب، موج بیرونی اینها رو میذاره چه؟ دریا نجاست تحویل نمیگیره، آشغال تحویل نمیگیره، میرزه تو ساحل. این موج بیرونی که مثل کوه میشه، بعضن تا 30 متر 40 متر ارتفاع تو اقیانوس ها میرسه، شاید هم بیشتر. واقعا هیبته. ما خودمون با وجودی که اینجا تنگه هست، تقریبا شبه جزیره هست، اون سونامی هایی که و طوفان هایی که میاد 250 کیلومتر در ساعت، 300 کیلومتر در ساعت، حالا تصور بکنید چه حال و هوایی و چه مسائلی تو این اقیانوس ها ایجاد میکنه. ما خودمون بعض موقع که این دریا متموج میشه طاقت نداریم نگاهش بکنیم، دود ازش بلند میشه. این لاندیگراف ها، این کشتی های کوچک لنج ها رو میکوبه به ساحل. اینجا که طوفان های 100 کیلومتر در ساعت نمیاد مثل میامی آمریکا یا نمیدونم جاهای دیگه. و پس یک هیبته. 2 نعمته. دریاست دیگه، ذخیره نعمت هاست. بزرگترین و متنوعترین و سالمترین و تازه ترین منابع غذایی است. خداوند تعریف یک گوشت کرده در قرآن، گفته اون گوشت تازه است و لحما طریا، گوشت ماهی، گفته لحما طریا، گوشت تازه. سبحان الله. قرآن همه چی توشه. ما فکر میکردیم همش نماز. چه آیاتی تو قرآن هست ما اصلا بهش توجه نمی‌کنیم. سبحان الله. و سومین چیزی که در دریا هست نوازشه. این نسیم خنکی که وقتی دریا صافه ما میگیم چربه صاف. سبحان الله. تکون نمیخوره آب. این چشم سیر نمیشه از نگاه کردن به این آبی که صافه. این نسیم خنکی هم از روش رد میشه، میاد سیبیلات و ابروهات و مژهات و موهات و پوستت رو نوازش میده، چون اعصاب انسان تو پوستشه دیگه. میخوره به صورتت و روحت و جان نوازش میده. سبحانک ما اعظمک. باید بگیم سبحانک ما اعظم خلقک. تو چقدر بزرگی، خلق تو چقدر بزرگ و مخلوقات تو پیچیده و عجیب و غریبن که
ما شاید به گوشی از اسرار این طبیعت پی بردیم. امروز در زمان ما در عصر حاضر ماجراجوهایی که انسانها دارن، این ماجراجویی سبب اکتشافات و اختراعات میشه. انسان موجودی ماجراجوست و هر ماجراجویی آسیب پذیره. اینهایی که میرن در اعماق اقیانوس ها فیلم برداری میکنن، مستند سازی میکنن، بخش های فیلم های راز بقا تو جنگل با حیوانات، سبحان الله، میاد تو صفحه مانیتور و تو صفحه تلویزیون. چه عالمی است زیر این آب، چه دنیایی است، چه مخلوقاتی است، چه زیبایی است. از عظمتش گرفته و تنوعش گرفته و رنگارنگیش گرفته. جزر مالدیو چند تا نقطه است در اقیانوس هند، 350-400 هزار نفر جمعیتشونه، همه شافعی مذهبن. چند تا نقطه است. زیباترین جزیره مرجانی دنیاست. دنیای از مرجانهای زیبا زیر این چند تا جزیره تو مالدیو هست. بزرگترین درآمدش توریسته. بالای 10 میلیون سالی میرن اونجا، چه میزنن عینک‌ها رو چشمشون، میرن زیر آب، این عظمت رو میبینن. سبحان الله. اصلا آمده تو خونت. ولی عجیبه که با این همه پیشرفت علم و تکنولوژی انسان‌های منکر خدا میشن. 1400 خورده سال پیش یک بدوی از صحرا رد میشد با شترش، تو بیابان میرفت تو جزیره العرب. یک دفعه مدفوع شتر دید. تا مدفوع شتر دید گفت البعیرة تدل علی البعیر، رد میشد تو این بیابان. تا مدفوع شتر دید این جمله رو گفت این بعیره مدفوع شتر، البعیرة تدل علی البعیر، دلالت بر یه شتوری میده که از اینجا رد شده، این مدفوعشه، این آثارشه. سبحان الله. جای پا دید، گفت این جای پا، جای قدم ها، دلالت بر اینه که یک نفر از اینجا رد شده. همجور رفت یکی بعد 3 تا جمله بعدش گفت الارض ذات فجاج، زمین با این همه شعبه هاش، شاخه هاش، راه هایی که در درون زمین هست. والارض ذات فجاج والبحار ذات امواج، بحار اقیانوس ها با امواجشون، و السماء ذات ابراج، و آسمان ها با ابراجشون، برج هاشون، ابراج آسمانی. افلا یدل علی الواحد القهار، آیا دلالت بر واحد قهار نمیده؟ این پیچیدگی در زمین و در دریا و در آسمان، در صورتی که بدوی صحرانشین مدفوع شتر میبینه میگه چه؟ این دلالت بر شتر میده. سبحان الله. از آب قویتر خدا مخلوقی داره؟ بله، آب، همین که خیلی نرمه، همین لطیفه، اگه یک کمی خنک باشه بزنه به صورتت، اعصابت، اگه پاتو بزنید تو بلند بکنید، این شلوار کمی بالا بکشید، جورابتو بکنید، پاتو بذارید توی چشمه خنک، دلت خنک میشه، شاد میشید، اعصابت تلطیف میشه. یعنی این قدر قدرت داره. بله. از آب مخلوقی قوی‌تر چیه؟ باد. باد وقتی میاد با سرعت 250-300 کیلومتر در ساعت امواج رو تولید میکنه. سونامی که چند سال پیش 600,000 نفر یک جا در چند ثانیه بلعید به کام مرگ فرو کرد، تا عمق 10 کیلومتر در ساحل رفت با سرعت 850 کیلومتر در ساعت.
در سواحل سومترای اندونزی و 600 نفر رو به کام مرگ فرو برد در یک چشم به هم زدن. سبحان الله، اون قدرت نمایی خداوند توسط آب و باد بود و زلزله در اعماق اقیانوس. سونامی وقتی رخ میده یه زلزله انفجاری میشه در اعماق اقیانوس، بعد باد و آبم اینجا دخیلن، اون مواد مذاب رو وارد آب میکنه، بعد گداخته میکنه، آب و داغ میکنه، به جوش میاره، بعد سرازیر میکنه. سبحان الله. 9 رشته رو خورده ای یه انفجاری در اعماق اقیانوس به وجود آمد. یک دفعه سبحان الله همه اونهایی که کنار ساحل رفته بودن خوشگذرانی با لباسهای خیلی اصلا اوریان نیمه اوریان غافل شده بودن، یک دفعه آب اون ساحل مکیده شد رفت توی زمین. همه کنجکاو شدن برن آب ببینن این آب الان بود کجا رفت. به جایی که فرار بکنن رفتن به طرف آب. وقتی رفتن به طرف ساحل، یک دفعه پرت شد اون آبی که مکیده شده بود با اون مواد مذاب 15 متر 17 متر در هوا. بعد با سرعت 850 کیلومتر در ساعت آمد 10 کیلومتر در ساحل. سرعت هواپیما 850 کیلومتر. هواپیما وقتی که بلند میخواد بشه رو باند حداقل باید 300 تا 400 کیلومتر سرعت داشته باشه که این اجسام و اون وزن رو بتونه بلند بکنه. سبحان الله. حالا این سرعت این طوفان که پشت این آب بوده 800 کیلو تا 850 کیلومتر در ساعت بوده که تا عمق 10 کیلومتر میاد تو ساحل و کشتی های چند هزار تونی رو بلند میکنه، رو دستش میذاره، میاره رو روستا میذاره. سبحان الله. تو عمق 10 کیلومتر. برید بخونید، سرچ کنید، برید تو اینترنت. سونامی هایی که در دنیا رخ میده، همین سیل اخیر خودمون، اون سیل دروازه قرآن شیراز که خیلی کوچک بود، چطوری ماشین ها اگه آب 20 سانت زیر ماشین بیاد 20 سانت تا 25 سانت اون جرم سبک میشه. همین آب ظریف جرم سبک میکنه میاد رو آب. دیگه تو کنترل نداری، نه فرمون در اختیار تو، نه ترمز دستی. خدا هر لحظه میتونه فرمون از دست تو بگیره، خودش رانندگی بکنه. اصلا من و تو در خورش نیستیم که باش اعلام جنگ بکنیم. یه سرماخوردگی ما رو بیبره زیر پتو، یه سرماخوردگی.